چرا الکل باعث سرگیجه و مستی میشه؟ مصرف الکل چه تأثیری روی کبد داره؟ چرا الکل روی بعضی‌ها تأثیری کمتری میذاره؟ آیا مصرف الکل میتونه باعث افزایش وزن بشه؟ الکل چقدر روی کیفیت خواب تأثیر میذاره؟ چرا بعضی افراد بعد از مصرف الکل احساس افسردگی میکنن؟ آیا مصرف الکل در دوران بارداری خطرناکه؟ چه مدت طول میکشه تا الکل از بدن دفع بشه؟ آیا الکل میتونه تأثیر داروها رو تغییر بده؟ مصرف الکل چه تأثیری روی مغز داره؟ درود دوستان، راجع به الکل پرسش‌های زیادی وجود داره که 10 تاش رو با هم مرور میکنیم. ببینیم کدومش سوال شما هم هست. چرا الکل باعث سرگیجه و مستی میشه؟ واضح ترین علامتی که نشون میده یک نفر الکل مصرف کرده حالت سرگیجه و مستی اونه. چون وقتی الکل وارد جریان خون میشه به سرعت روی سیستم عصبی مرکزی تاثیر میذاره و همین تاثیر باعث میشه سرعت فعالیت مغز کاهش پیدا کنه و عملکرد سیستم‌های عصبی دچار اختلال بشه. نتیجه اینه که آدم دچار سرگیجه میشه، هماهنگی و تعادلش رو تا حدی از دست میده، قدرت قضاوت کردنش مختل میشه یا به عبارتی مست میشه. ضمن این که الکل میتونه روی گیرنده های عصبی مغز اثر بذاره و باعث خواب‌آلودگی هم بشه. مصرف الکل چه تأثیری روی کبد داره؟ اصطلاح کبد چرب رو بارها و بارها شنیدیم. حالا ببینیم این چه ارتباطی به الکل داره. متاسفانه کاملا مربوطه، چون اون عضوی که مسئول تجزیه و متابولیزه کردن الکلیه که وارد بدن میشه کبده. اگه مصرف الکل زیاد و مداوم بشه، چربی توی کبد درست و حسابی جا خوش میکنه و اون وقت فرد مبتلا به کبد چرب میشه و در شرایط خیلی حاد آدم الکلی دچار نارسایی کبد میشه. چرا؟ چون کبد آسیب دیده نمیتونه به درستی وظایف خودش رو که تصفیه سموم و تولید پروتئین‌های ضروری برای بدنه به درستی انجام بده. چرا الکل روی بعضی‌ها اثر کمتری میذاره؟ بهتره بپرسیم چرا بعضی افراد تحمل بیشتری برای مصرف الکل دارن. باید گفت تحمل الکل به عوامل مختلفی بستگی داره. یکی ژنتیک که نقش بزرگی در میزان تحمل افراد داره و بعضی از بدنها به طور طبیعی آنزیم‌های بیشتری برای متابولیزه کردن الکل دارن. یکی دیگه وزن و ترکیب بدن فرده که خیلی مؤثره. مثلا افراد سنگین وزن معمولا تحمل بالاتری دارن، چون الکل در حجم بیشتری از مایعات بدن پخش میشه و تاثیرش کمتر میشه. علاوه بر این دو موردی که گفتم، مصرف مداوم الکل میتونه به تدریج تحمل بدن رو افزایش بده. یعنی همون کسی که مثلا قبلا با یک جرعه مست میشده، حالا باید الکل بیشتری مصرف کنه، چون بدنش الکل بیشتری نیاز داره تا دوباره دچار همون حالتهای قبلی بشه. الکل چقدر روی کیفیت خواب تاثیر میذاره؟ بعضیا میگن بعد از مصرف الکل خوابشون میگیره. درسته که الکل ممکنه به خواب رفتن کمک کنه، ولی کیفیت خواب رو به شدت کاهش میده، چون باعث بیدار شدن مکرر در طول شب میشه. باعث میشه دوره‌های خواب عمیق یا خواب موج آهسته که برای تقویت حافظه و یادگیری خیلی مهمن کاهش پیدا کنه. کمترین تاثیرش خستگی و پژمردگی روز بعده. همچنین مصرف الکل میتونه مشکلاتی مثل خور و پف و قطع شدن تنفس در خواب رو تشدید کنه که همه اینها کیفیت کلی خواب رو پایین میاره. آیا مصرف الکل میتونه باعث افزایش وزن بشه؟ بدون تردید. نوشیدن الکل به 3 دلیل آدم رو چاق میکنه. اول اینکه الکل کالری بالایی داره. بیاین 1 گرم الکل رو با 1 گرم کربوهیدرات یا 1 گرم پروتئین مقایسه کنیم. هر گرم کربوهیدرات فقط 4 کالری داره. هر گرم پروتئین هم 4 کالری داره، در حالی که هر گرم الکل 7 کالری داره، یعنی تقریباً 2 برابر اون دوتا. بنابراین الکل کالری بیشتری نسبت به کربوهیدرات و پروتئین داره.
دوم اینکه الکل اشتها رو چند برابر میکنه و باعث میشه غذای بیشتری خورده بشه. حتما اینو بارها دیدین. و سومین دلیل بالا بردن وزن اینه که وقتی الکل وارد بدن میشه کبد بیشتر تمرکزش رو میذاره روی متابولیزه کردن اون و این کارش باعث میشه اولویت بدن از سوزوندن چربی به سوزوندن الکل تغییر پیدا کنه که همین به افزایش وزن کمک میکنه. چرا بعضی آدما بعد از مصرف الکل احساس افسردگی میکنن؟ مصرف الکل ممکنه در کوتاه مدت باعث سرخوشی بشه، ولی الکل یک ماده افسرده کننده است چون میتونه روی مقدار ترشح سروتونین و دوپامین مغز تأثیر بذاره. به این ترتیب که وقتی اثر الکل کم میشه، سطح دوپامین و سروتونین هم کاهش پیدا میکنه که منجر به احساس افسردگی میشه. تو برنامه‌های قبل راجع به نقش مهمی که این دوتا ماده شیمیایی در تنظیم حالت روانی دارن مفصل حرف زدیم. آیا مصرف الکل در دوران بارداری خطرناکه؟ بله، مصرف الکل در دوران بارداری میتونه جنین رو با مشکلات جدی روبرو کنه، چون الکل میتونه به راحتی از جفت عبور کنه و به رشد مغز و سیستم عصبی جنین آسیب برسونه و جنین رو دچار اختلالات فیزیکی و شناختی بکنه، تا حدی که بچه ممکنه یک عمر با مشکلات رفتاری، یادگیری و فیزیکی دست به گریبان باشه. به همین دلیل توصیه میشه که در دوران بارداری از مصرف الکل خودداری بشه. چه مدت طول میکشه تا الکل از بدن دفع بشه؟ معمولاً حدود 1 ساعت طول میکشه تا بدن یک واحد الکل رو متابولیزه کنه. این زمان بستگی به عوامل مختلفی مثل وزن بدن، میزان مصرف، سن و وضعیت کبد داره. هرچه مصرف بیشتر باشه برای دفعش به زمان بیشتری نیازه. البته نوشیدن آب و استراحت میتونه فرایند دفع الکل رو سرعت بده، ولی هیچ راهی وجود نداره که سریعاً بشه اثر الکل رو از بین برد. فقط زمان و عملکرد طبیعی کبد میتونه الکل رو دفع کنه. آیا الکل میتونه تاثیر داروها رو تغییر بده؟ قطعاً. الکل میتونه با خیلی از داروها تداخل داشته باشه و تاثیرات اونها رو تغییر بده یا خطر عوارض جانبی اونها رو افزایش بده. 2 مثال میزنم. اگه الکل همراه با داروهای آرامبخش یا ضد افسردگی مصرف بشه، اثرات داروی آرامبخش رو تشدید میکنه و خطر خواب‌آلودگی و اختلال در تنفس رو افزایش میده. همچنین الکل میتونه با داروهای ضد التهاب غیر استروئیدی مثل ایبوپروفن تداخل داشته باشه و خطر خونریزی معده رو افزایش بده. اونایی که الکل مصرف میکنن همیشه باید قبل از مصرف همزمان دارو و الکل با پزشکشون مشورت کنن. تأثیر کوتاه مدت و بلند مدت مصرف الکل روی مغز چیه؟ در کوتاه مدت الکل میتونه حافظه، تمرکز و توانایی تصمیم گیری رو مختل کنه و مصرف طولانی مدت و مداوم الکل میتونه منجر به آسیب دائمی مغز بشه که بهش میگن نوروپاتی الکلی. این وضعیت میتونه باعث مشکلات شناختی، اختلالات حافظه و تغییرات شخصیتی بشه. مصرف سنگین الکل حتی میتونه مشکلات جدی‌تری برای مغز ایجاد کنه که از حوصله این برنامه خارجه. دوست دارین چند تا نکته جذاب و کمتر شنیده شده درباره الکل رو بشنوین؟ میدونستین بعد از تجزیه الکل در کبد یک ماده شیمیایی به اسم استالدهاید تولید میشه که بوی نامطبوعی داره؟ وقتی بدن نتونه به سرعت این ماده رو تجزیه کنه، دهن بوی بدی میگیره که با هر بار تنفس به مشام اطرافیان میرسه. میدونستین مصرف الکل تو دمای پایین به هیچ وجه توصیه نمیشه، چون میتونه منجر به مرگ بشه. علتش اینه که الکل با گشاد کردن رگ‌های خونی جریان خون رو سریعتر میکنه و گرمای بدن رو به سطح پوست منتقل میکنه و باعث میشه گرما از طریق پوست به سرعت از دست بره. اینجور مواقع آدم احساس گرما میکنه ولی در واقع دمای بدنش پایین اومده. پس بدون اینکه متوجه افت دمای بدنش بشه و در صدد گرم کردن خودش بیاد، خودشو در معرض خطر قرار میده. میدونستین بعضی از حیوونا مثل فیل، میمون و پرنده ها گاهی از میوه های تخمیر شده‌ای که الکل دارن مصرف میکنن و مست میشن و رفتارهای غیر عادی ازشون سر میزنه؟
میدونستین مصرف الکل نمیذاره ویتامین ها به خوبی جذب بشن و بدن با کمبود ویتامین روبرو میشه، به خصوص ویتامین B1 یا تیامین که برای مغز ضروریه. این وضعیت در افرادی که به طور مزمن الکل مصرف میکنن رایجه. میدونستین که نوع و کیفیت الکل میتونه روی شدت خماری تاثیر بذاره؟ مثلا ویسکی و شراب قرمز نسبت به بقیه نوشیدنی‌های الکلی خماری بیشتری دارن. 2 دلیلش رو میگم. اول به خاطر مقدار الکلیه که دارن. مثلا ویسکی درصد الکلش نسبت به بقیه نوشیدنی‌ها معمولاً بالاتره. و چون مصرف الکل باعث کم آبی بدن میشه، هرچه درصدش بالاتر بره بدن کم آبتر میشه. در نتیجه خماری شدیدتری ایجاد میکنه. دلیل دومش وجود یک ماده شیمیایی به اسم کانژنر. حتما میپرسین کانژنرها چی هن؟ اونا ترکیبات شیمیایی هستن که در طی فرایند تخمیر و تقطیر نوشیدنی‌های الکلی تولید میشن و به شدت باعث خماری میشن. ویسکی و شراب قرمز نسبت به بقیه نوشیدنی‌ها مقدار بیشتری کانژنر دارن که طبیعی قوی‌تر هم باشن. میدونستین نوشیدن آب بین مصرف الکل میتونه اثرات منفی اون مثل سردرد و خشکی دهن رو کم کنه؟ دلیلش هم واضحه، چون یکی از دلایل اصلی خماری کم‌آبی بدنه. میدونستین بعضیا به خاطر نقص ژنتیکی نباید الکل مصرف کنن؟ بله، کسایی که نقص ژنتیکی دارن الکل مصرف نکنن، چون کبد این افراد نمیتونه الکل رو به خوبی تجزیه کنه و این مسئله علاوه بر خماری شدید میتونه عوارض شدیدتری هم به همراه داشته باشه، مثل قرمزی صورت، تهوع و تپش قلب. میدونستین با استفاده از دستگاه‌های الکل سنج و از طریق تنفس میشه میزان الکل خون رو اندازه‌گیری کرد؟ این کاریه که تقریباً پلیس توی همه کشورها داره انجام میده. اینو تقریباً همه میدونن به جز معدود آدم‌هایی که متاسفانه اونو جدی نمیگیرن که هر الکلی خوردنی نیست. الکل ایزوپروپیل که یک ماده شیمیایی فقط میشه به عنوان ضد عفونی کننده و حلال ازش استفاده کرد. این نوع الکل سمیه و مصرف اون میتونه باعث مسمومیت شدید و حتی مرگ بشه. اتفاقی که به خاطر ناآگاهی بعضی‌ها بارها و بارها در کشور خودمون شاهدش بودیم. دوستای خوبم، ممنونم که تا آخر برنامه با ما بودین. امیدوارم به خیلی از پرسش هاتون جواب داده باشیم. اگه برنامه ما رو دوست داشتین لطفاً اونو لایک کنید و با دوستانتون هم به اشتراک بذارین و البته ممنون میشم نظراتتون رو برام کامنت کنید. دوستتون دارم. تا درودی دیگر، بدرود.